برادران و خواهران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به توفیق و رضای الله رب العالمین به درس امروزی خود آغاز میکنیم. درس امروزی خود در رابطه به حل تمارین است که امروز تمرین دوم را حل میکنیم و همچنان در این درس امروزی هم که اکثر جملاتی که استعمال میشوه اسمای اشاره است، یعنی اسم اشاره برای قریب و برای بعید است که اکثر تکلم و گفتگوی زبان عربی در ابتدا از همی شروع میشوه، که اکثر یعنی چیزهایی که می خواهیم که یاد بگیریم اکثر همی استعمال میشوه. اقرأ واكتب، بخوان و بنویس. هذا الولد خالد وذلك الولد محمد. این بچه خالد است و آن بچه محمد است. هذا الرجل مدرس وذلك الرجل مهندس. این شخص استاد است و ذلك الرجل و آن شخص انجینیر است که شما در جمله میبینید. هذا الكتاب جدید. این کتاب نو است. و ذلك الكتاب قدیم و آن کتاب کهنه است. ذلك برایتون گفتم که اشاره بعید است، اشاره برای دور. هذه السيارة لعلي. این موتر از علی است. و تلك لخالد و آن موتر یعنی اشاره به طرف دور است از خالد است. هذا الباب مفتوح و ذلك الباب مغلق. این دروازه باز است و آن دروازه بند است. لمن هذه الساعة. این ساعت از کی است؟ هي لعباس. این از عباس است. هذا البيت للطبيب. این خانه از دکتر است. لا، هو للمدرس. او از استاد است. هذه الدراجة لابن المؤذن. آیا این بایسکل از بچه مؤذن است؟ نعم، بله. نعم در جواب سوال می آید. من هذا الولد. این بچه کی است؟ هو طالب من الصين. این از چین است، طالب العلم از چین است. اذلك البيت جدید. آیا این خانه نو است؟ لا، هو قدیم جدا و بسیار کهنه است. هذه سيارة من اليابان. این موتر از ژاپن است. و تلك من امریکا و آن موتر از امریکا است. هذا السكين من ألمانيا و تلك الملعقة من انگلترا. این چاقو ساختی انگلیس است. و تلك الملعقة و آن قاشق ساختی انگلترا، یک ملک دیگه است، از او است، میگه ساختی او ملک است. تمرینی بعدی. اقرأ المثال الآتي ثم حول الجمل الآتية مثله. بخوان میگه مثال های تحت را. ثم حول الجمل الآتية مثله. باز همین قسم جمله بسازن، میگه مانند دیمو قسمی که در شروع اینها یک مثال نوشته کردن. مثلا هذا کتاب. این از کتاب. هذا الكتاب لمحمد. در اینجا صرف به خاطر نشان دادن، به خاطر تعلیم یاد گرفتن یک جمله داده. جمله و هم مثل آن که چه قسم بساز میگه ازی. در اینجا گفته هذا کتاب. این کتاب است. هذا الكتاب لمحمد. همین جمله را یک جمله خوب جور کن، میگه هذا الكتاب لمحمد. این کتاب از محمد است. در جمله استعمال کردیم ما شما که همچنین انتقال میکنیم به صفحه بعدی. همین تمرین نادر دوباره حل میکنیم. هذا طبیب. این دکتر است. باز همین جمله را
در اینجا شما جور کنید و همچنان در کارهای خانگی کتابچه‌ای که کارهای خانگی ضرور نوشته کنید. هذا طبیب، این دکتر است. هذا الطبیب من الهند، در اینجا نوشته کنید، جمله جور میکنیم هذا الطبیب من الهند، این دکتر از هند است. هذه سیاره، در اینجا پیش جمله جور میکنیم هذه السیاره للمدیر یا هذا السیاره للمدیر، این موتر از مدیر است. ذلك ولد، این بچه است. ذلك ولد، بلکه آن بچه است، برای اشاره بعید میدور. جمله بسازید ذلك الولد ابن المدرس، آن بچه بچه استاد است. تلك الساعة، آن الساعت. تلك الساعة من سويسرا، آن ساعت ساخت سویسرا است. هذا بیت، این خانه. هذا البيت للمهندس، هذا قلم همچنین هم ساخته. هذا القلم للعباس. ذلك الرجل مؤذن. هذه بيضة كبيرة. هذا منديل وسخ. هذا المنديل وسخ. هذه الحقيبة للمدرس. در اینجا یک نکته را مد نظر بگیرین که وقتی که جمله میسازیم ما و شما در شروع هر یک اینا الف لام میاریم. مثلا در شروع ببینید هذا طبيب نشز، هذا الطبيب من الهند میگیم الطبيب. هذه السيارة الف لام در شروع یعنی این جمله ها الف لام میزنیم، بعد از او استعمال میکنیم در جمله هایی که پیش میبینید شما. انشاءالله که به خوبی فهمیده باشید. تمرین بعدی را در درسی بعدی انشاءالله حل میکنیم. و بالله توفیق و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.